وخشاب دهن کلانی میکردم ره وخشاب دهن کلانی میکردم ره کفکش بلبان دمیده همچون سرمست امام علی خود نشسته در بلدوزر چاک دهن کلان دریا را بست. خدای متعال آینده تاجیکستان را درخشان نماید. بسم الله الرحمن الرحیم. بستن چاک دهن کلان دریای وخش این واقعه عادی نیست. این کار است در مقیاس تمام آسیای میانه و شرق نزدیک و دور. کار بزرگ تاریخی است که در پیش 7000 تماشابین و در شاهدی قریب صدها مهمانان و همچنین با اشتراک صدها بهترین مدرن ترین ماشین ها و تکنیک زمانوی در پیش همه نمایش داده شد. راغان اساساً آبی گرم است. سرچشمه سرخاب گرم است. گرم است فقط نه آب جویش، گرم است دو چند آب رویش. دوباره ساز آمد وطن، دوباره ساز آمد وطن با خشت جان خویشتن. ستون زنم با سقف تو با استخوان خویشتن. نیروگاه برقی آبی راهو آینده درخشان تاجیکستان است. بسم الله الرحمن الرحیم. ستیل آب و گل مرا برای ساختار توست. دو پنجه خون دل مرا برای رنگ و بار توست. برای در 4 سو نوشتن شعار توست. برادری برابری، برابری برادری. اگر چو شیشه چشم من به کار می رود بمان، با کار می رود. اگر سرم چو سنگ ساختمان بیمان بیمان بیمان. دوباره ساز آمد وطن با خشت جان خویشتن. ستون زنم با سقف تو با استخوان خویشتن. دوباره می سازمت وطن، اگر چی با خشت جان خویش. ستون به سقف تو میزنم، اگر چی با استخوان خویش. اگر چی 100 سال مردم به گوری خود خواهم ایستاد. کی بردارم قلب یار من بناره آنچنانی خویش. دوباره می سازمت وطن، اگر چی با خشت جان خویش. دوباره می بخشمت توان، اگر چی بیش از توانی خویش. دوباره می سازمت وطن، اگر چی با خشت جان خویش. دوباره می بخشمت توان، اگر چی بیش از توانی خویش.